سلام، خوبین؟ من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاج. امروز با هم دیگه میخوایم یه رسیپی خیلی خیلی خوشمزه درست کنیم، ولی تا الان اگه چنل رو سابسکرایب نکردین لطفاً سابسکرایب کنین که به حمایتتون احتیاج دارم. میخوایم با هم دیگه با سیب و خمیر هزارلا یه شیرینی دونات شکل درست بکنیم. مواد لازمش اینجاست و مثل همیشه ترجمه‌ش هم توی دسکریپشن براتون گذاشتم. فر رو گرم کنین تا به دما برسه. حالا بریم سراغ کارمون. بردی که دارین یا صفحه‌ای که میخواین روش کار کنین و حسابی آرت پاشی بکنین. بعد یه برگ خمیر هزارلایی که داریم و روش قرار بدین، حسابی صاف و صوفش بکنین. بعد با چاقو اینا رو به نوارای باریک حدود 1 سانتیمتری تقسیم کنین. منم چشمی این کار رو انجام دادم. مطمئنم که شما یا با پیتزا کاتر یا با چاقو میتونین این کار رو انجام بدین. بعد از همون آردی که روی صفحه کارتون دارین یه مقدار به این نوارای خمیر هزارلا آغشته بکنین که اینا رو میخوایم بذاریمشون کنار تا کارهای دیگه‌مون رو انجام بدیم، به هم دیگه نچسبن، بعد اذیتتون نکنن. این شکلیشون کنین، بذارینشون کنار. حالا شکر و دارچین رو با هم مخلوط کنین. میتونین از شکر سفید یا قهوه‌ای هر کدوم که دوست دارین استفاده کنین. اینو بذارینش کنار. سیبا رو پوست بکنین. موقع که سیبا رو کامل پوست کندین میخوایم اونا رو حلقه حلقه شون بکنین. اینجا حسابی مراقب دستتون باشین که انگشتتون رو نبرین. سیبا رو که حلقه حلقه کردین، حالا میخوایم اون قسمت هسته وسط سیبو در بیاریم. شما میتونین از کاتر دایره هم اگه دارین استفاده کنین. من از در بطری استفاده کردم چون فکر میکنم تو همه خونه‌ها پیدا میشه. خیلی هم کار باحالیه و راحت میتونین انجامش بدین. حالا سیبا رو وسطشو که در آوردین بذارینشون کنار. بعد توی اون مخلوط شکر و دارچین قشنگ بغلتونینشون، روشون حسابی دارچین و شکر بریزین. حالا بریم سراغ مرحله اصلی کارمون که چیه. حالا میخوایم خمیرای هزارلایی رو که نواری بریده بودیم دور سیبا بپیچونیم. به دست من قشنگ نگاه بکنین که چطوری دارم این خمیرای هزارلا رو که به صورت نواری بریدیم دور سیبا میپیچونم. برای هر حلقه سیبتون معمولا بین 2 تا 3 تا از این خمیرای هزارلا احتیاج داریم. من اولیه رو دارم یه مقدار توپلتر میپیچم که فرقش رو ببینید. اگرم اضافی اومد یه تیکش رو با قیچی ببرین، قشنگ با انگشتتون اون زیر سفتش بکنین. اون قسمت بازش هم قرار بدین زیر. بذارینش تو سینی که یه دونه کاغذ روغنی توش انداختین. حالا از این زاویه شاید بتونین بهتر ببینین. این نوارا رو دور سیب بپیچین. اگر جایی احساس کردین خمیر هزارلا داره یه کوچولو کم میاد، تا جایی که جا داره میتونین با دستتون بکشینش. بذارینشون تو سینی. یه دونه کاغذ روغنی خوبم زیرشون بندازین، چون همونطور که دارین میبینین روشون کره میمالیم، کره آب شده. بعد دوباره میخوایم شکر و دارچین بریزیم. برای اینکه به کف ظرفتون نچسبه میتونین از سیل پد یا یه کاغذ روغنی جنس خوب استفاده کنین. بذارینشون تو فری که از قبل گرم کردین. در فر رو ببندین. بین 30-40 دقیقه براشون کافیه، یا تا زمانی که پف بکنن و حسابی طلایی و خوشگل بشن، این شکلی بشن. لایک یادتون نره ها. مرسی. لطفاً چنل رو سابسکرایب کنین. اگه دوست داشتین ویدیو رو لایک بکنین. یه دونه عصرونه یا صبحونه به این خوشگلی به همین سادگی دارین و نوش جونتون باشه. اینم آدرس اینستاگرام، اگر دوست داشتین اونجا هم منو فالو کنین. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.